جنگنده سوخو 34 که در غرب با نام فولبک شناخته می شود یک هواپیمای بمب افکن چند منظوره و جنگنده تاکتیکی است که توسط شرکت سوخو در روسیه تولید شده است. این هواپیما از خانواده سوخو 27 و در راستای ارتقای قابلیت نیروی هوایی روسیه برای مقابله با تهدیدات مدرن توسعه یافته است. سوخو 34 در حالی که به طور رسمی به عنوان یک جنگنده تهاجمی و بمب افکن معرفی می شود، توانایی انجام انواع عملیات‌های هوایی، زمینی و دریایی را داراست و نقش متنوعی را در میدان جنگ ایفا می کند. این جنگنده با طراحی خاص، فناوری‌های پیشرفته و توانایی‌های فوق‌العاده در مأموریت‌های طولانی مدت به یکی از برجسته‌ترین جنگنده‌های چند منظوره جهان تبدیل شده است. توسعه سوخو 34 در دهه 1980 میلادی آغاز شد، زمانی که ارتش شوروی احساس کرد نیاز به یک جنگنده بمب افکن چند منظوره برای حمله به اهداف استراتژیک در داخل و خارج از مرزهای خود دارد. طراحی این جنگنده به طور مستقیم از هواپیماهای سوخو 27 گرفته شده است که برای مقابله با تهدیدات هوایی طراحی شده بود. با توجه به اینکه تهدیدات هوایی در دهه‌های بعد از جنگ سرد بیشتر از نوع زمین به هوا و هوا به زمین بودند، توسعه یک جنگنده که قادر به حمل انواع بمب‌ها، موشک‌ها و سلاح‌های دقیق باشد ضرورت پیدا کرد. به همین دلیل سوخو 34 به عنوان یک هواپیمای بمب افکن و جنگنده چند منظوره توسعه یافت. در ابتدا سوخو 34 تحت نام سوخو 27 UBM نسخه بمب افکن از سوخو 27 شناخته میشد و بعداً به طور رسمی به نام سوخو 34 معرفی شد. اولین پرواز این هواپیما در آوریل 1990 انجام شد و پس از آن در سال 2006 این هواپیما به طور رسمی وارد خدمت در نیروی هوایی روسیه شد. سوخو 34 در ابتدا با هدف انجام عملیات‌های پشتیبانی نزدیک هوایی، حملات به اهداف زمینی و پشتیبانی از نیروهای زمینی در میدان نبرد توسعه یافت. اما با گذشت زمان و ارتقاهای صورت گرفته در طراحی و تجهیزات آن، توانایی‌های عملیاتی این هواپیما به طور چشمگیری افزایش یافت. یکی از برجسته‌ترین ویژگی‌های طراحی سوخو 34 کابین دوبل این هواپیما است. برخلاف بسیاری از جنگنده‌های دیگر که فقط یک خلبان دارند، سوخو 34 دارای دو صندلی است که در کنار هم قرار گرفته‌اند. این طراحی برای افزایش کارایی خلبان و کمک خلبان در انجام مأموریت‌های پیچیده، به ویژه در شرایط پرواز طولانی و در عملیات‌های استراتژیک بسیار مؤثر است. در این طراحی خلبان و کمک خلبان قادر به تعامل نزدیک و هماهنگی بیشتر در انجام عملیات‌های تهاجمی و بمب افکن هستند. بدنه سوخو 34 نسبت به بسیاری از جنگنده‌های دیگر بزرگتر و مقاومتر است که این ویژگی به ویژه در حمل سلاح‌های سنگین و انجام عملیات‌های طولانی مدت مؤثر است. این جنگنده از ساختار فلزی تقویت شده و طراحی آیرودینامیکی پیشرفته بهره میبرد که به آن اجازه میدهد تا در سرعت‌های بالا و در شرایط سخت پروازی مانوردهی عالی داشته باشد. در زمینه عملکرد پروازی سوخو 34 توانایی دستیابی به سرعتی نزدیک به 2 ماخ حدود 2550 کیلومتر در ساعت را دارد. این ویژگی باعث می شود که این هواپیما یکی از سریع‌ترین جت‌های جنگی موجود باشد. برد عملیاتی آن نیز بسیار چشمگیر است. این جنگنده می تواند با سوخت داخلی خود به مسافت بیش از 4000 کیلومتر پرواز کند که این ویژگی آن را به گزینه‌ای مناسب برای انجام حملات دوربرد و عملیات‌های هوایی به اهداف استراتژیک تبدیل می‌کند. سوخو 34 توانایی حمل انواع مختلفی از تسلیحات را دارد.
که شامل بمب‌های هدایت شونده دقیق، موشک‌های کروز، موشک‌های ضد کشتی و همچنین موشک‌های هوا به هوا است. این جنگنده به طور خاص برای انجام حملات به اهداف زمینی و مقابله با تهدیدات دریایی طراحی شده است. سوخو 34 از 12 نقطه زیر بدنه و بالهای خود برای حمل تسلیحات استفاده می کند که شامل موشک‌ها، بمب‌ها و سایر سیستم‌های تسلیحاتی می شود. یکی از ویژگی‌های ویژه این هواپیما توانایی حمل بمب‌های هسته‌ای تاکتیکی است. این قابلیت سوخو 34 را به یکی از گزینه‌های مهم در نیروی هوایی روسیه برای انجام حملات استراتژیک تبدیل می‌کند. این هواپیما می‌تواند بمب‌های هسته‌ای را به اهداف دوردست هدایت کرده و با دقت بالا آنها را به هدف بزند. سوخو 34 همچنین از سیستم‌های راداری و الکترونیکی پیشرفته بهره می‌برد که به آن این امکان را می‌دهد که در شرایط جنگ الکترونیکی و در برابر تهدیدات راداری دشمن نیز به طور مؤثر عمل کند. رادار زاسلون که مخصوص سوخو 34 طراحی شده، قادر است اهداف هوایی و زمینی را در فواصل بسیار دور، حتی بیش از 200 کیلومتر شناسایی و رهگیری کند. این رادار می تواند همزمان چندین هدف را دنبال کرده و به هواپیما امکان انجام حملات دقیق به اهداف مختلف را بدهد. سوخو 34 به عنوان یک جنگنده تاکتیکی یکی از قابلیت‌های ویژه‌اش انجام عملیات پشتیبانی نزدیک هوایی است. این هواپیما به ویژه برای حمله به اهداف ثابت و متحرک در زمین از جمله پشتیبانی از نیروهای زمینی در میدان جنگ طراحی شده است. در عملیات‌های ضد شورش و جنگ‌های نامنظم، سوخو 34 می‌تواند نقش کلیدی ایفا کند و به نیروهای زمینی کمک کند تا تهدیدات دشمن را از بین ببرند. علاوه بر این، سوخو 34 به عنوان یک بمب افکن چند منظوره قادر است به طور دقیق اهداف استراتژیک دشمن را هدف قرار دهد و از جمله به عنوان یک ابزار مؤثر در حملات هوایی برای از بین بردن تأسیسات زیرساختی دشمن عمل کند. توانایی حمل بمب‌های هدایت شونده دقیق و موشک‌های کروز به این جنگنده اجازه می‌دهد که حملات خود را با دقت بالا انجام دهد و آسیب‌های جانبی را کاهش دهد. در نهایت سوخو 34 یکی از برجسته‌ترین جنگنده‌های چند منظوره جهان است که توانایی انجام انواع عملیات‌های هوایی و زمینی را دارد. این هواپیما با طراحی خاص، سیستم‌های الکترونیکی پیشرفته و تسلیحات متنوع خود نقش مهمی در نیروی هوایی روسیه ایفا می‌کند. با وجود چالش‌ها، سوخو 34 همچنان به عنوان یک ابزار استراتژیک در میدان نبرد باقی خواهد ماند و احتمالاً در آینده به ارتقا و توسعه‌های جدیدی دست خواهد یافت تا در برابر تهدیدات جدید و رقابت‌های جهانی همچنان مؤثر باقی بماند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها از ما درخواست کنید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.